ما دلتنگ شماییم، دلتنگ دعای شماییم، نیازمند دعای شماییم. ما را در این صحنه و در این رویارویی تنگ و سخت ما را تنها مگذارید. ما رو مشمول دعای خاص خودتون کنید. خواستم بگم آقا شهید دادیم، خواستم عرض کنم آقا خسته شدند بسیاری از نیروهای رزمنده ما، بس که در این میدان رزمیدند، ولی دیدم این سخن به جایی شاید نباشد. نه آقا، ما هنوز چیزی که لایق شما باشد تقدیم نکرده ایم. هنوز جانی داریم که این جان همچنان سکوت هر مسلمان خیانت است به قرآن.